بیننده های عزیز، چرا مسمومیت با گاز کربن مونوکسید خصوصا زغال سنگ گرفتگی و گاز گرفتگی وقعاتش زیاد بوده و خیلی خطرناک است؟ وقعاتش به این خاطر زیاد است که یک گاز بیرنگ، بیمزه، بیبو و غیر مخرش است که کاملا غافلگیر میکنه. خطرناک به این خاطر است که قدرت اتصال و یا میل ترکیبیش با خون یعنی با هموگلوبین بیشتر از 200 مراتب نسبت به اکسیژن است که در نتیجه اکسیژن رسانی را به تمام قسمت‌های عضویت مختل میکنه و باعث هلاکت میشه. بنابراین در وقت استفاده از اینها نهایت احتیاط بکنید.